به نام خالق هستی، کیمیاگر، فصل 5. فکر کرد همه این حوادث بین طلوع و غروب همین خورشید و دلش به حال خودش سوخت، چون گاهی در زمانی به کوتاهی یک فریاد ساده همه چیز در زندگی زیر و رو می شود، پیش از آن که آدم بتواند خود را به آن عادت دهد. از گریستن شرم داشت، هرگز جلوی گوسفندهایش نگریسته بود. با این حال بازار خالی بود و او دور از سرزمین مادریش گریست چون خدا عادل نبود و به کسانی که به رویاهای خود باور داشتند چنین پاداش میداد. در کنار گوسفندانم شاد بودم، همواره شادیم را می پراکندم. مردم آمدن من را می دیدند و به گرمی مرا می پذیرفتند. اما اکنون اندوهگین ناشادم، چه بکنم؟ بعد از این تلخ هستم و دیگر به هیچ کس اعتماد نمی کنم، چون یک نفر به من خیانت کرده. از آنهایی که گنج نهفته را می یابند بیزار می شوم، چون گنج خود را نیافتم و همواره می کوشم اندک مالی را که دارم حفظ کنم، چون برای در آغوش کشیدن جهان بسیار کوچکم. خورجینش را گشود تا ببیند در آن چه دارد. شاید از ساندویچش در کشتی چیزی بر جای مانده بود، اما تنها با کتاب حجیم، خرقه و 2 سنگی روبرو شد که پیرمرد داده بود. با دیدن سنگها آرامش عجیبی به او دست داد. 6 گوسفند را با 2 سنگ قیمتی مبادله کرده بود که درون یک سینه پوش طلا بودند. می توانست سنگها را بفروشد و بلیت بازگشت بخرد. فکر کرد حالا دیگر باید زرنگتر باشم. سنگها را از خورجین بیرون آورد تا در جیبش پنهان کند. آنجا یک بندر بود و این تنها حقیقتی که آن مرد با او گفته بود. یک بندر همیشه پر از دزد است. اکنون سرخوردگی صاحب قهوه‌خانه را نیز فهمید. می‌خواست به او بگوید که به آن مرد اعتماد نکند. من هم مثل همه آدم‌ها هستم. دنیا را به همان صورتی می‌بینم که دوست دارم باشد و نه به آن صورتی که هست. به سنگ‌ها خیره ماند. با احتیاط هر یک را لمس کرد. گرما و لیزی سطحشان را احساس کرد. آنها گنجش بودند. همین لمس کردن آن سنگ‌ها به او آرامش می‌بخشید. پیرمرد را به یادش می‌آورد. پیرمرد گفته بود هنگامی که چیزی را می‌خواهی سراسر کیهان همدست می‌شود تا بتوانی به آن دست یابی. می‌خواست ببیند چنین چیزی چگونه می‌تواند راست باشد. آنجا در بازار خلوت بود، بدون یک پیشزد در جیب و بدون گوسفندهایی که آن شب از آنها پاسداری کند. اما سنگها گواهی بر این بودند که با یک پادشاه ملاقات کرده، پادشاهی که سرگذشت او را می‌دانست، ماجرای اسلحه پدرش و نخستین تجربه جنسی او را می‌دانست. سنگها برای تفاعل به کار می روند. نام آنها اوریوم و تمیوم است. جوان دوباره سنگها را در کیسه گذاشت و تصمیم گرفت آنها را بیازماید. پیرمرد گفته بود پرسش‌های عملی مطرح کن، چون سنگها تنها به کسی خدمت می کنند که می دانند چه می خواهد. سپس پرسید که آیا دعای خیر پیرمرد هنوز همراهش است؟ یکی از سنگها را بیرون کشید. پاسخ بلی بود. پرسید آیا گنجم را میابم؟ دستش را داخل خورجینش کرد تا یکی از سنگها را بیرون بیاورد. در همین هنگام هر دو از سوراخ پارچه
بیرون افتادند. جوان هرگز متوجه نشده بود که خورجینش سوراخ شده. خم شد تا اوریوم و تیمیوم را بردارد و دوباره داخل کیسه‌اش بیندازد. روی زمین افتاده بودند، اما جمله دیگری به ذهنش آمد. پادشاه گفته بود احترام گذاشتن به نشانه ها و پیروی از آنها را بیاموز. یک نشانه. خندید، سپس سنگ ها را دوباره در خورجینش گذاشت. قصد نداشت سوراخ را بدوزد. سنگ ها می توانستند هر وقت که می خواستند از آنجا بگریزند. فهمیده بود آدم نباید برخی چیزها را مورد پرسش قرار دهد، چون نباید از سرنوشت خیش گریخت. به خود گفت قول می دهم خودم تصمیمم را بگیرم. اما سنگ ها گفته بودند که پیرمرد هنوز با او هست و این که به او اعتماد به نفس می بخشید. بار دیگر به بازار خالی نگریست و نومیدی قبل را در خود احساس نکرد. جهان بیگانه‌ای نبود، جهان تازه‌ای بود. خب در نهایت همین را می‌خواست، شناختن دنیاهای تازه. حتی اگر هرگز به اهرام نمی‌رسید، همین حالا هم از تمام چوپان‌هایی که می‌شناخت فراتر رفته بود. اگر می‌دانستند در مسافت 1 متر از 2 ساعت حرکت با کشتی این همه چیزهای متفاوت است، جهان تازه به شکل یک بازار خالی در نظرش ظاهر شد. اما اینک آن بازار را سرشار از زندگی می‌دید و هرگز آن را از یاد نمی‌برد. به یاد شمشیرش افتاد. تماشای آن برایش بسیار گران تمام شده بود، اما پیش از آن هیچ چیز دیگری را مشابه آن ندیده بود. ناگهان احساس کرد که میتواند همچون یک قربانی نگونبخت دزدان به دنیا بنگرد یا همچون ماجراجویی در جستجوی گنج. پیش از آنکه از شدت خستگی به خواب رود اندیشید: من ماجراجویی در جستجوی جنگ هستم. کسی تکانش داد و بیدار شد. در وسط بازار خوابیده بود و زندگی دوباره داشت در آن بازار ظاهر می شد. در جستجوی گوسفندانش به اطراف نگریست و فهمید در جهان دیگری است. به جای آنکه احساس اندوه کند خوشحال شد. دیگر ناچار نبود به جستجوی آب و غذا برود. می توانست در جستجوی گنجش برود. یک پشیز هم در جیب نداشت، اما به زندگی ایمان داشت. از آن گذشته تصمیم گرفته بود که ماجراجو باشد، مانند قهرمان‌های کتاب‌هایی که اغلب می‌خوانند. بی عجله به گردش در میدان پرداخت. دست فروش‌ها بساطشان را می‌گستراندند. به مرد شیرینی فروشی در پهن کردن بساطش کمک کرد. مرد شیرینی فروش لبخندی متفاوت بر چهره داشت، شاد بود و برای زیستن از خواب برخاسته بود، آماده برای آغاز کردن یک روز کاری خوب. لبخند یکه به گونه‌ای یادآور لبخند پیرمرد بود، همان پیرمرد و پادشاه مرموزی که با آن آشنا شده بود. فکر کرد این شیرینی فروش به خاطر شوقش به سفر یا ازدواج با دختر یک بازرگان شیرینی نمیپزد. شیرینی میپزد چون این کار را دوست دارد و متوجه شد که میتواند همان کاری را بکند که پیرمرد میکرد. میتوانست بفهمد کسی به افسانه شخصیش نزدیک است یا دور و تنها با نگریستن به او این را میفهمید. آسان است و هرگز متوجهش نشده بودم. وقتی چیدن بساط تمام شد، شیرینی فروش نخستین شیرینی را که پخته بود به او داد. جوان با لذت آن را خورد، سپاسگزاری کرد و به راه خود ادامه داد. وقتی کمی دور شد به یاد آورد که این بساط به همکاری یک عرب زبان و یک اسپانیایی زبان برپا شد و با این وجود به خوبی یکدیگر را درک کرده بودند. اندیشید:
زبانی وجود ندارد که از واژه‌ها فراتر است. پیشتر این زبانها را با گوسفندها تجربه کرده بودم و اکنون با انسانها تجربهش می کنم. داشت چیزهای گوناگون و تازه‌ای می آموخت، چیزهای کهنه‌ای را که پیش از آن تجربهشان کرده بود و با این وجود تازگی داشتند. چون بی آنکه متوجهشان شود برایش رخ داده بودند و متوجهشان نشده بود، چون به آنها عادت کرده بود. اگر کشف رمز این زبان بی کلام را می آموختم، می توانستم جهان را کشف رمز کنم. پیرمرد گفته بود همه چیز تنها یک چیز است. تصمیم گرفت بی عجله و بدون اضطراب در خیابان‌های تنگ طنجه قدم بزند. تنها بدون شیوه می توانست نشانه ها را درک کند. این کار نیازمند بردباری بسیاری بود، اما این نخستین فضیلتی است که یک چوپان می آموزد. باری دیگر احساس کرد که در همان جهان بیگانه دارد از همان چیزهایی استفاده می کند که از گوسفندهایش آموخته بود. پیرمرد گفته بود همه چیز یگانه است. بلور فروش به دمیدن روز نگریست و همان اضطراب هر روز صبح را احساس کرد. 30 سالی بود که همان جا بود و مغازه‌ای که بالای تپه‌ای که به ندرت خریداری از آنجا می‌گذشت اکنون برای دگرگون کردن هر چیزی دیر بود. در زندگیش فقط خرید و فروش بلور را آموخته بود. زمانی افراد زیادی مغازه‌اش را می شناختند. بازرگانان عرب، زمینشناسان فرانسوی و انگلیسی، سربازان آلمانی و همواره با جیب‌های پر از پول. در آن زمان فروش بلور یک ماجرای بزرگ بود و او در خیال خود تصور می کرد چگونه در دوران پیری ثروتمند می شود و چگونه زنان زیبا خواهد داشت. سپس زمان گذشت و شهر نیز دگرگون شد. ست بیشتر از طنجه رشد کرد و تجارت کساد شد. همسایه ها از آنجا رفتند و تنها چند مغازه بالای تپه باقی ماند. هیچ کس به خاطر چند مغازه کوچک از تپه بالا نمی رفت. اما تاجر بلور حق انتخابی نداشت. 30 سال از زندگیش را با خرید و فروش اجناس بلورین زیسته بود و اینک برای تغییر مسیر دیگر بسیار دیر بود. تمام صبح به جنب و جوش اندک درون خیابانها خیره ماند. از سالها پیش همین کار را کرده بود و دیگر ساعت عبور هر کس را می دانست. فقط چند دقیقه تا زمان نهار باقی مانده بود که جوانک غریبی پشت شیشه مغازه‌اش ایستاد. لباسی معمولی به تن داشت، اما چشمهایی با تجربه بلور فروش نتیجه گرفتند که پولی ندارد. با این همه دوباره تصمیم گرفت که به داخل مغازه‌اش برگردد و چند لحظه منتظر بماند تا جوانک از آنجا برود. تابلوهایی بالای در آویخته شده بود که می گفت اینجا به چندین زبان صحبت می شود. جوانک دید که مردی پشت پیشخوان ظاهر شد. جوانک گفت اگر بخواهید می توانم این جامها را تمیز کنم. اینطور که هستند هیچ کس دوست ندارد آنها را بخرد. مرد نگریست. بی آنکه چیزی بگوید در عوض شما هم یک بشقاب غذا به من بدهید. مرد همچنان خاموش ماند و جوانک احساس کرد که باید تصمیم بگیرد. خرقه‌اش درون خرجینش بود و در صحرا دیگر نیازی به آن نمی داشت. خرقه را در آورد و شروع کرد به تمیز کردن جامه ها. در مدت نیم ساعت تمام جامه های پشت شیشه را تمیز کرد. در این مدت 2 مشتری وارد شدند و از مرد اشیای بلورینی خریدند. هنگامی که همه چیز را تمیز کرد از مرد یک بشقاب غذا خواست.
بلور فروش گفت برویم غذا بخوریم. تابلویی به در آویخت و به طرف قهوه‌خانه کوچکی در بالای تپه رفتند. همین که پشت تنها میز آنجا نشستند، بلور فروش لبخند زد و گفت نیاز به تمیز کردن چیزی نبود. قانون قرآن کریم ما را وامی دارد گرسنه را سیر کنیم. جوانک پرسید پس چرا گذاشتید این کار را بکنم؟ چون بلورها کثیف بودند و هم تو و هم من احتیاج داشتیم ذهنمان را از افکار پلید پاک کنیم. وقتی غذا تمام شد، بلور فروش رو به جوان کرد و گفت مایلم در مغازه من کار کنی. امروز وقتی داشتی بلورها را پاک می کردی 2 مشتری وارد مغازه شدند و این نشانه خوبی است. چوپان فکر کرد مردم خیلی از نشانه ها صحبت می کنند اما نمی فهمند چه می گویند. همانطور که من نفهمیده بودم سالها با زبان بی کلام گوسفندهایم صحبت می کردم. بلور فروش با تأکید بیشتری پرسید می خواهی برایم کار کنی؟ جوان گفت می توانم بقیه روز را کار کنم. تا صبح بقیه بلورهای مغازه را پاک می کنم. در عوض به من پول کافی بدهی تا فردا خودم را به مصر برسانم. پیرمرد بیدرنگ خنده سر داد. حتی اگر 1 سال هم تمام بلورهای من را پاک کنی، حتی اگر از فروش هر کدام از آنها حق العمل خوبی بگیری، هنوز هم برای رفتن به مصر باید پول زیادی قرض کنی. میان طنجه و اهرام هزاران کیلومتر فاصله است. برای لحظه‌ای چنان سکوتی ژرف حاکم شد که انگار شهر به خواب رفته بود. دیگر نه بازاری در کار بود، نه وراجی فروشنده ها، نه آدم هایی که از مناره ها بالا می رفتند و می خواندند و نه شمشیرهایی با دسته های جواهر نشان. دیگر نه امیدی بود، نه ماجراجویی، نه پادشاهان پیر و نه افسانه های شخصی، نه گنج و نه اهرام. گویی سراسر جهان خاموش بود، چون روح آن جوان خاموش بود. نه دردی داشت و نه رنجی داشت، نه یأسی. فقط نگاهی خالی به فراسوی در کوچک قهوه‌خانه و میل عظیمی برای مردن و پایان گرفتن همه چیز برای همیشه در همان دقیقه. تاجر بهت زده به جوان می نگریست، گویی تمام آن شادی هایی که آن روز صبح در خود داشت ناگهان از چهرهش ریخت و بربسته شد. بلور فروش گفت پسرم، می توانم برای بازگشت به کشورت به تو پول بدهم. جوانک همچنان خاموش ماند. سپس برخاست، لباسش را مرتب کرد و خورجینش را برداشت. گفت آقا، نزد شما کار می کنم. و پس از سکوت درازی دیگر نتیجه گرفت برای خریدن چند گوسفند به پول احتیاج دارم. جوان نزد بلور فروش کار می کرد و کاری نبود که دقیقاً او را راضی کند. تاجر سراسر روز پشت پیشخوان می ایستاد و غر می زد و می گفت مراقب اجناس باش مبادا چیزی را بشکنی. اما به کار نزد او ادامه می داد، چون هرچند پیرمرد بد اخلاق بود اما بی انصاف نبود. جوان از فروش هر قطعه حق العمل خوبی می گرفت و توانسته بود پول کمی جمع کند. آن روز صبح حساب و کتابش را کرده بود. اگر هر روز همانطور کار می کرد 1 سال تمام لازم بود تا چند گوسفند بخرد. جوانک به بلور فروش گفت می خواهم 1 ویترین برای بلورها بسازم. می توانم جلوی مغازه بگذارمش و هر کس که از پایین سراشیبی می گذرد جلب توجه کنیم. تاجر پاسخ داد هرگز آنجلو ویترین نگذاشتم. مردم می گذرند و به آن می خورند. ممکن است بلورها بشکنند
وقتی با گوسفندهایم دشت‌ها را می‌پیمودم ممکن بود در اثر نیش واقعی افعی بمیرند، اما این بخشی از زندگی گوسفندها و چوپان هاست. بلور فروش رفت تا به خریداری برسد که می‌خواست 3 جام بلور بخرد. فروشش بیشتر از همیشه شده بود. گویی جهان در زمان به عقب بازگشته بود، به دورانی که آن خیابان یکی از جاذبه‌های طنجه بود. پس از رفتن مشتری به جوانک گفت عبور و مرور به اندازه کافی زیاد شده. درآمدن به من اجازه میده بهتر زندگی کنم و تو خیلی زود به گوسفندانت برسی. چرا زندگی بیشتر بخواهیم؟ جوان تقریباً ناخواسته گفت چون باید از نشانه ها پیروی کنیم و از آنچه گفته بود پشیمان شد، چون بلور فروش هرگز با یک پادشاه ملاقات نکرده بود. پیرمرد گفته بود آن را اصل مساعد می‌خوانیم، بخت تازه کارها، چون زندگی می‌خواهد. تو افسانه شخصیت را زیستن کن. و با این وجود تاجر آنچه را که او می‌گفت خوب می‌فهمید. حضور آن جوان در این مکان خود به تنهایی یک نشانه بود و با گذشت روزها و پولی که به دخلش می‌ریخت از استخدام این جوان اسپانیایی پشیمان نشده بود، هرچند این جوان بیشتر از آنکه سزاوارش بود پول می‌گرفت. چون بلور فروش همیشه گمان می‌کرد فروش از این بیشتر نمی‌شود، اما حق العمل قابل توجهی به او پیشنهاد کرده بود. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.